دیروز تجمع مونیخ برگزار شد. چند تا شهر دیگه هم البته بودن، مثل تورنتو، لس آنجلس، ورشو، حتی ورشو لهستان. اما گلدرشترینش خب مونیخ بود. و از همون دیروز هم یه سری ویدیوهای این شکلی که الان میبینید توی تلویزیون داره پخش میشه. مثلا تو گروه پیام گذاشته بود کسی پول به من میتونه بده من خودمو برسونم مونیخ. اتوبوس آقا جا داره منم با خودتون ببرید. غذا چی میدن؟ یکی میگفتش از این خارجیایی که اونجا هستن اگه میشه پول بذاریم اینا رو هم بگیم بیان. جلوی گارد شیشه‌ای وایسادی؟ آخه 2000 کی با تو کار داره؟ سیس ترامپ برداشتی عقاب وایسادی؟ بابا بیا پایین. من واقعا نمیخوام راجع به جمعیت و اتفاقی که افتاد صحبت بکنم. صحبت کردنش انگار اثبات گرما و نور خورشیده. دیگه همه میدونن، همه دیدن، همه متوجه اتفاقی هم که اونجا افتاده شدن. اما یه پیشنهادی واسه این دوستان دارم. اگر چیزی رو میخوای خرابش بکنی لازم نیست بهش حمله بکنی. همین که ازش بد دفاع بکنی این کارو تموم کردی. اینکه توی عصر ارتباطات، موبایل ها، شبکه های اجتماعی و عکس برداری و فیلم برداری همچنان بخوای بیای دروغ بگی، یعنی مسیر رو تو داری اشتباه میری. من اینو به عنوان یه دوست دارم میگم، چون نمیخوام ناعادلانه بجنگیم. چون شما کم کم داری دست خیلی پایین تر رو پیدا میکنی.